برادری پرسیدن آیا آفتاب در گرد زمین دور میزند یا زمین در گرد آفتاب از نگاه اسلام؟ برادری محترم، آنچه که از نصوص شریعت یعنی دلیل کتاب و سنت واضح است جریان و گردش آفتاب است نه زمین. آیات چند و همچنان احادیثی را میخوانم، حدیثی را، تا این که براتان واضح شود که آفتاب چرخ میزند، آفتاب دور میزند در مجرای خود، که این گرد زمین است یا مجرایش چیزی دیگری است الله بهتر میداند، اما آفتاب دور میزنه نه زمین. از جمله آیات سوره الانبیاء آیتی 33 الله تعالی می فرماید و هو الذی خلق اللیل والنهار والشمس والقمر كل فی فلک یسبحون. الله تعالی ذاتی است که آفرید شب و روز را و همچنان آفتاب و مهتاب را. كل فی فلک یسبحون، هر یکی از اینها در مدار خود شناو میکنن، حرکت میکنن، دور میزنن. آیت دیگری در سوره یاسین آیت 34 الله تعالی میفرماید و الشمس تجری لمستقر لها، آفتاب حرکت میکند، گردش میکند به طرف قرارگاه خود. ذلك تقدیر العزیز العلیم، این است اندازه ذات غالب و دانا. تفسیر این آیت را ابو ذر رضی الله عنه از رسول الله صلی الله علیه و سلم چنین نقل می کند، می فرماید کنت مع النبی صلی الله علیه و سلم، ما همراه پیامبر صلی الله علیه و سلم بودم. از من پرسان کرد یا ابا ذر اتدری این تغرب الشمس، آیا میدانی آفتاب در کجا غروب میکند؟ ابو ذر رضی الله عنه معلومات نداشت، فرمود قلت الله و رسوله اعلم، الله و رسولش بهتر میدانه، من نمیدانم. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن فإنها تذهب حتى تسجد تحت العرش فذلك قوله والشمس تجری لمستقر لها. آفتاب می رود، تذهب می رود، اینجا لفظ تذهب رو استعمال کردن، یعنی آفتاب می رود، حرکت داره، جریان داره. حتی تسجد تحت العرشی، حتی این که می رود زیر عرش پروردگار اونجا سجده می کند. و همین معنای قول الله تعالی است که و الشمس تجری، حرکت می کند، می رود. آیت دیگری آیت 3 در سوره یاسین همچنان آیت 40 الله تعالی می فرماید للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون. سزاوار نیست که آفتاب مهتاب را دریابد و همچنان شب از روز سبقت کند. این برشان مناسب نیست، سزاوار نیست برشان. با نظام الله تعالی چنین نیست. الله نظام بهتر و منظمی را آفریده، هر یکی به سیر خود، به جای خود و مستقر خود در حرکت می باشند. و در اخیر می فرماد و کل فی فلک یسبحون، هر یکی از آفتاب و مهتاب و همچنان شب و روز اینها همه در سیرن، در حرکتن. پس این آیات و حدیث دلالت واضح دارد که آفتاب در حرکت است، آفتاب می رود، آفتاب جریان دارد و همچنان ما به چشم خود می بینیم آفتاب از جای بیرون می شود، طلوع می کند و سیر آفتاب را می بینیم از مسیری به مسیری دیگری حرکت می کند و در آنجا رفته غروب می کند.
این را با چشم خود ما در دنیا میبینیم. اما درباره زمین هیچ آیتی و هیچ حدیثی نداریم که دلالت به دورانش کنه، دلالت به حرکتش کنه، و نه در عقل خود چنین چیزی را ما تصور میکنیم میبینیم. تا به الحال زمینی را ندیدیم که از جایی به جای دیگری حرکت کرده باشه، رفته باشه، تغییر کرده باشه. مکه در همین سرزمین عربستان سعودی همین جا قرار داره. به سالهای سال که همه پیامبران آمدن همین جا سفر کردن، همین جا حج کردن و این سرزمین تغییر نکرده، از جایی به جای دیگری حرکت نکرده، نرفته، جایش تغییر نکرده، در حالی که حرکتی آفتاب هر لحظه تغییر میکند. و همچنان زمین های دیگری، همه دولت ها، همه جاها بر جای خود برقرار است. در اون جایی که از قدیم علما وصف کردن فلان جا در فلان جا قرار دارد، فعلا همون جا قرار دارد، هیچ جا به جای دیگری حرکت نکرده. پس از لحاظ شرع و از لحاظ عقل هم دلالت به همی داره که آفتاب در حرکت است اما زمین برقرار است. والله اعلم.